سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدین به پارت دوم از گرامر حال استمراری. تو این درس میخوام بهتون چند تا از کاربردهای یک مقدار متوسط رو به بالا از این زمان رو یاد بدم که اگر خواستین جمله هاتون رو یک مقدار لول اپ بکنین بتونین از این کاربردها استفاده بکنین. تا آخر این درس کوتاه همراه من باشین. مرسی از اینکه کنار من هستیم با یک درس دیگه. امروز بچه‌ها در ادامه درس قبلیمون که در رابطه با حال استمراری صحبت کردیم، با هم دیگه کاربردهاش رو دیدیم، یاد گرفتیم که ساختارش چجوریه و چجوری باید استفاده بکنیم. میخوام بهتون یه چند تا کاربرد دیگه هم یاد بدم از این زمان که یک مقدار لولش اینترمدییت و ادوانس هستش. اگر دوست داشته باشین میتونین ویدیو رو ببینین، مثالهایی که تو تخته بعدی براتون هم میزنم رو ببینین و ازشون استفاده بکنین. قبل از اینکه درسش رو بکنیم عکس تخته به همراه تمرینات توی لینکی که داخل لینکی که توی کامنت ها براتون گذاشتیم، اولین کامنت هستش، روی لینک کلیک بکنین. اول از همه مطمئن بشین که توی تلگرام عضو هستین و بعدش فایل رو بردارین، دانلود بکنین و تمریناتش رو انجام بدین. توی چنل یوتیوبمون هم که گفتن نداره، مطمئن بشین که سابسکرایب هستین و این پلیلیست رو با دوستان خودتون که میخوان زبان انگلیسیشون رو تقویت بکنن به اشتراک بذارین. خب بریم سراغ زمان present continuous. بچه‌ها در ادامه کاربردهای حال استمراری که گفتیم کارهایی که در حال حاضر انجام میشن، یک برنامه‌ای که برای آینده چیدم و فیکس شده و چیزایی که توی درس قبلی دیدیم، یه چند تا کاربرد دیگه هم هست که میتونین توی ذهنتون بسپرین، یادش بگیرین و استفادهش بکنین. Number one, something that we think is temporary. Something that we think is temporary. یه چیزی که موقته یا ما فکر میکنیم موقته، قرار نیست همیشه باشه، همیشه انجام بشه، یه تایم کوتاه 2 هفته 3 هفته یه چند روزه، بعدش هم تموم میشه. For example, Michael is at university. He is studying history. Michael is at university. He is studying history. Michael دانشگاه میره و اون داره تاریخ میخونه. قرار نیستش که تا ابد تو دانشگاه باشه تاریخ بخونه. یه تایم مثلا یه کورس 3 ساله 4 ساله است، بعدش تمام میشه. I'm working in London for the next 2 weeks. I am working in London for the next 2 weeks. من برای 2 هفته دیگه توی لندن قراره کار بکنم. یعنی چی؟ یعنی از الان تا 2 هفته دیگه. از الان تا 2 هفته دیگه من تو لندن دارم کار میکنم. مثلا قبلا توی شهر دیگه منچستر بودم، الان تو لندنم. I'm working in London for the next 2 weeks. For the next 2 weeks. Okay? It's temporary. موقته. It's not permanent. It's temporary. کاربرد بعدی trends or something that's new in contrast with the previous state. توی درس قبلی گفتیم یه سری از اتفاقاتی که at this time period دارن میافتن یا در حال حاضر، در قرن حاضر، در دهه حاضر دارن میافتن. مثلا اومدیم مثالی که زدیم این بود که people are adopting more pets these days. آدم‌ها دارن حیوانات خانوادگی بیشتر رو به سرپرستی میگیرن، یعنی بیشتر به این سمت روی آوردن که همون ترند میشه. و یکی دیگه از کاربردها میتونه باشه something that's new and in contrast with the previous state. یه چیزی که جدیده و با اون چیز و عرفی که قبلا بوده در تضاده. In contrast هستش. For example, these days most people are using email instead of writing letters. These days, most people are using email instead of writing letters. این روزها بیشتر مردم به جای نامه نوشتن دارن از ایمیل استفاده میکنن یا از ایمیل استفاده میکنن. این داره یک ترندی رو نشون میده. یه چیزی هستش که با توجه in contrast with previous state هستش، با توجه به چیزی که قبلا بوده مثل writing letters، الان این کانترست با اون دارن به جای نامه نوشتن ایمیل می نویسن یا با ایمیل مکاتبه میکنن. Or what kind of clothes are teenagers wearing these days or nowadays? What kind of clothes are teenagers wearing nowadays? این روزها nowadays these days این روزها تینیجرها چه مدل لباسایی میپوشن، چه ترندی رو دنبال میکنن. What kind of trends are teenagers following these days؟ این روزها تینیجرها چه ترندهایی رو فالو میکنن.
Okay, so what kind of clothes are teenagers wearing these days? Trends or something that's new and in contrast with a previous state. Something that's growing or developing، یه چیزی که داره رشد میکنه و توسعه پیدا میکنه. مثلا the children are growing up quickly. The children are growing up quickly. بذارین بچه من اینا رو با نارنجی براتون زیرش خط بکشم. I'm working. People are using. Are teenagers wearing? Okay. The children are growing up quickly. بچه ها خیلی دارن زود بزرگ میشن. The children are growing up quickly. The climate is changing rapidly. The climate is changing rapidly. وضعیت اقلیمی خیلی به سرعت داره عوض میشه. The climate is changing. It's growing. It's changing. It's developing. داره تغییر پیدا میکنه. داره بهتر میشه. بدتر میشه یا هر چیزی میشه. Your English is improving. Well done. زبان شما داره بهتر میشه، تقویت میکنه. Good job, well done. Your English is improving. So it's growing, it's developing, it's changing. و یکی از کاربردهای بسیار مهمش telling a story or summarizing a book. خب راجع به این براتون صحبت کنم. بچه وقتی که میخواین یه استوری رو بگین یا وقتی که مثلا دیروز براتون یه سری اتفاقا افتاده امروز میخواین واسه دوستتون تعریف بکنین، میتونین تو 2 تا زمان تعریف بکنین. یا کلا حاله، یعنی یا کلا در زمان حال باشه یا کلا تو زمان گذشته باشه. اوکی؟ وقتی دارین درسته که اتفاقات گذشته افتاده، دیروز افتاده، پریروز افتاده، یه هفته پیش افتاده، I know، ولی وقتی که دارین دوباره اون داستان رو بیان میکنین یا میگینش یا بازگوش میکنین، میتونین از زمان حال استفاده کنین. فقط یادتون باشه اگر از زمان حال استفاده میکنین همه چیتون به حال باشه. Simple present, present continuous. اوکی؟ حالا با توجه به این، با در نظر گرفتن این، من میخوام یک چیزی رو که چند روز پیش برام اتفاق افتاده بود الان برای شما بازگو کنم. For example, guess what happened the other day? حدس بزن چند روز پیش چی شد؟ Guess what happened the other day? The other day, I'm just walking down the street and this man comes to me and asks me to lend him some money. He's carrying a big stick and he looks a bit dangerous. The other day، ببین آکن زمان مال گذشته است ولی من دارم داستان رو تو زمان حال میگم. چند روز پیش من همینجوری دارم واسه خودم تو خیابون راه میرم، حتی تو فارسی همینجوری میگیم، همینجوری دارم واسه خودم تو خیابون راه میرم، یه مردی میاد سمتم و ازم میپرسه که ازم میخواد که بهش پول قرض بدم. خیلی هم قیافش ترسناکه. He looks a bit dangerous. خطرناک به نظر میرسه. مثلا یه چوب بزرگم تو دستش بود. تو دستشه. اوکی؟ تو فارسی اکچولی بیشتر تو زمان گذشته میگیم. ولی من الان درسته که این داستان تو گذشته اتفاق افتاده ولی دارم به زمان حال بازگوش میکنم. I'm just walking down the street. دارم زمینه سازی میکنم. I'm just walking down the street. دارم تو خیابون راه میرم. All of a sudden this man comes to me and asks me to lend him some money. This man comes to me, simple present, and asks me, simple present, to lend him some money. He's carrying a big bag or a big stick. اون یه چوب بزرگ تو دستشه and looks a bit dangerous و یه ذره خطرناک به نظر میرسه. مثلا یه چیزی میخواین صحنه سازی کنین. مثلا in this picture یا دارین عکس رو توصیف میکنین که توی آزمون دولینگو، توی آزمون تافل ممکنه بیاد، تو آزمون دولینگو استفاده میشه. یا یه عکس بهتون میگن این عکس رو دیسکرایب بکنین. وقتی میگن این عکس رو دیسکرایب بکنین، مثلا یه دونه عکس اینجا گذاشتن، اینجا مثلا یه 2 نفر آدمن دارن صحبت میکنن، یه دونه درخته، مثلا ابر، خورشید مثلا. خب مثلا بهتون میگن که آقا این تو این عکس توصیف کنین چند تا مثلا گربه و سگ، مثلا dog and a cat مثلا دارن بازی میکنن. بهتون این عکس رو میدن، میگن عکس رو توصیف کنی. You say, okay, so in this photo or in this picture, I see 2 people. They are talking to each other. Next to them, there's a dog and a cat. The dog and the cat are playing, okay? I also see some kids or some children. The children are playing in the playground.
توی عکس همچنین چند تا بچه میرن تو زمین بازی دارن بازی میکنن. اوکی so when you want to describe an image or when you want to describe a photo, a picture وقتی میخوای یه عکس و یه چیزی رو توصیف بکنی، زمینه سازی بکنی برای یک داستان. اوکی اینم از اونجایی که نقاشیم خیلی قشنگه رو پاکش نمیکنم نگم. پس something to describe something that we think is temporary، یه چیزی که فکر میکنم temporary همیشگی نیست، موقته. Trends or something that's new and in contrast with the previous state. trend ها یا یه چیزایی که جدیدن و با اون چیزی که تو گذشته بودن متفاوتن، در تضادن. Something that's growing or developing and to tell a story or to summarize a book. وقتی یک کتاب رو یا یک هر چیزی رو میخواین خلاصه بکنین. اوکی اینو ببینین قشنگ. بریم تخته بعدی مثال‌های بیشتر براتون میذارم که جا بیفته. خب بچه یه چند تا جمله با هم ببینیم که این کاربردها بهتر برامون جا بیفته. Number 1. I'm staying with my cousin until my apartment is ready. I'm staying with my cousin until my apartment is ready. من پیش کازینم میمونم. کازین دخترمون، پسرمون، پسردایی، دختردایی، حالا هر کی که هست، تا زمانی که آپارتمانم آماده بشه. بچه until means تا زمانی که، تا وقتی که. I'm staying with my cousin until my apartment is ready. همزمان با هم دیگه یه سری نکته هم بررسی کنیم. اوکی بچه ببینید اینور الان من با توجه به این present continuous دارم. خب ولی اینور جملم چیه؟ Until my apartment is ready simple present دارم. اوکی وقتی دارین مثال میخونین بچه سعی کن مثال رو باز بکنین. Until هم که میشد تا وقتی که. I'm staying with my cousin until my apartment is ready. مثلا I am reading this book or I'm reading this article until my breakfast is ready. سعی کنین اون جمله رو با یه سری جمله های دیگه خودتون جابجا کنین، یعنی ساختارش رو نگه دارین. مثلا مثل همین جمله I'm staying with my cousin until my apartment is ready. این جمله که دیدم اومدم جمله اینو ساختم. I'm reading this book until my breakfast is ready. I am watching TV until my lunch is ready. I am talking to my mom over the phone until you arrive here. مثلا You get here, you arrive here. من با مامانم پای طرف مصاحبه میکنم تا زمانی که تو برسی اینجا. اوکی سعی کنین جمله رو اینجوری تقویت میکنین. بچه اینجوریه که شما میتونین سپیکینگتون رو تقویت کنین. Number 2. She's taking French classes this month while she's on vacation. She is taking French classes this month while she's on vacation. اون این ماه یه سری کلاس‌های فرانسه میخواد برداره، حین اینکه مسافرت هم هست. یعنی مسافرت رفته فرانسه، یه سری کلاس‌های فرانسه هم برمی‌داره. So while she's on vacation, while حین اینکه she's on vacation. دوباره این بر present continuous دارم و simple present دارم. مثلا I'm cooking I am cooking some eggs while you take a shower. I'm cooking some eggs while you take a shower. من مثلا من تخم مرغ درست میکنم، چند تا تخم مرغ درست میکنم تو حین اینکه تو داری دوش میگیری. So I'm cooking some eggs. I'm cooking lunch. I'm preparing lunch while you take a shower. در که چیز میکنی، داری شاورتو میگیری، منم مثلا لانچ آماده میکنم، نهار آماده میکنم. More and more people are choosing remote work instead of traditional office jobs. More and more people are choosing remote work instead of traditional office jobs. Hey, آدم‌های بیشتری more and more people آدم‌های بیشتری دارن کار ریموت یا از دور رو انتخاب میکنن به جای کارهای ترادیشنال آفیسی دفتری. یعنی که کار دفتری انجام بدن بیشتر دارن کار از خونه رو ترجیح میدن و انتخاب میکنن. are choosing. میبینیم بچه این دقیقه همون کاربرده بود که چی نشون میداد؟ ترند رو نشون میداد. Okay? Next one. These days, many families are eating out rather than cooking at home.
These days many families are eating out. خیلی از خانواده ها این روزها دارن همش از بیرون غذا میگیرن، سفارش میدن، میخورن. Rather than cooking at home. به جای آشپزی در خونه. These days many families are eating out rather than cooking at home. Rather than به جای. Instead of به جای. So these days many families are eating out instead of cooking at home. جفتش هم درسته. Okay? Next one. People are drinking less soda and switching to healthier drinks. People are drinking less soda and switching to healthier drinks. آدم ها این روزها دارن نوشابه و اینجور نوشیدنی کمتری میخورن و سویچ کردن یا رفتن به سمت نوشیدنی های سالمتر. دوباره داره ترند رو نشون میده. گفتیم یه ترند یه چیزی که با توجه به اون چیز دیگه‌ای که تو گذشته انجام میشده کانترست داره. این دقیقاً همونه. People are drinking less soda and switching to healthier drinks. بچه‌ها اینجا R به قرینه قبلی حذف شده. یعنی من اینجا یک R'i داشتم که با توجه به این قرینه که اینجا اومده حذف شده. اوکی؟ پس چه بگم؟ People are drinking less soda and switching to healthier drinks. چه بگم؟ People are drinking less soda and are switching to healthier drinks. Absolutely correct. Okay? Next one. The city is expanding its public transportation network every day. دوباره چیزی که داره develop میشه. The city is expanding its public transportation network every day. شهر داره یعنی نتورک های حمل و نقل عمومیش و راه های حمل و نقل عمومیش رو هر روز داره گسترش میده. expand کردن یعنی گسترش دادن. The city is expanding its public transportation network every day. دوباره این داره چی نشون میده؟ این داره development رو نشون میده. اون growth development توسعه رو داره نشون میده. Technology is advancing fast. Technology is advancing fast. تکنولوژی داره به سرعت پیشرفت میکنه. دوباره داره اون development رو نشون میده. اون growth رو داره نشون میده. اوکی؟ میخواین اینجا میتونم براتون بنویسم. So growth and development هم برای این هم برای این. Okay? The weather is getting colder earlier each year. The weather is getting colder earlier each year. هر سال هوا داره زودتر سرد میشه. The weather is getting colder. این داره change رو نشون میده. بخشی از همین growth and development change بود. The weather is getting colder earlier each year. I'm walking. اینا قسمت مورد علاقه من. وقتی میخواستیم ستوری بگیم یه چیزی رو توصیف کنیم. I'm walking through the park when I notice a strange man. I'm walking through the park. دارم همجوری تو پارک قدم میزنم یهو یه مرد غریب دید. عجیب غریب دیدم. We're driving along the coast and suddenly a huge wave crashes over the road. ما همجوری کنار دریا داریم رانندگی میکنیم که ناگهان یک موج بزرگ اینجوری میاد روی جاده. Crashes over. We're driving. I'm waiting for the bus when I hear someone call my name from the behind. I'm waiting for the bus when I hear someone call my name from the behind or from behind. من منتظر اتوبوس وایسم که یه میشنم که داره پشت صدا میکنه. ما توی فارسی معمولا به زمان گذشته میگیم ولی تو انگلیسی میتونم به زمان حال بگم. همینجوری تو اتوبوس که وایسادم یا میبینم یکی از پشت داره صدام میکنه یا از پشت صدام کرد. Okay? Someone call my name from behind. خب حالا بچه ها این از این مثال هایی که براتون زدم میخوام بهتون یه تمرین بدم. همین داستان رو میخوام شما ادامه بدین تو کامنت با تخیلات خودتون برام بنویسین. اوکی؟ همین I'm waiting for the bus when I hear someone call my name from behind. I turn back and برمیگردم و ادامه داستان رو میخوام شما برام توی کامنت بنویسید. میبینم داستانی که از همه جذاب‌تر و باحال‌تره.
اینجوری هم یه تمرین میشه، هم اگه اشتباه داشته باشه جملتون براتون جملتون رو درست میکنم. حتما این کارو بکنین. حتما این داستان عجیب غریب و تخیلی و هر چی باحالتر و کولتر باشه، اتفاقات عجیب‌تر بیفته، اصلا باحالتر هم هست، برام کامنت بذارید ببینم که داستان شما چجوریه. و هم یه تمرین میشه همین که میتونم گرامرتون رو ببینم، اگه جایش ایراد داشت براتون تصحیح بکنم. مرسی از اینکه تا آخرین درس همراه من بودین. این پارت دوم بود. توی بخش‌های بعدی با هم دیگه بیشتر در رابطه با این زمان صحبت می‌کنیم و وقتی که جا افتاد می‌خوایم با هم دیگه بریم ببینیم که اوکی حالا که دو تا زمان یاد گرفتم چجوری از دو تاش at the same time توی جمله هام استفاده بکنم. اینجوری یواش یواش میریم جلو و گرامر و اسپیکینگ و کلا زبان انگلیسیمون رو تقویت می‌کنیم. مرسی از اینکه امروز از کنار هزاران کار بیهوده‌ای که میتونستین انجام بدین برای خودتون، وقتتون، زمانتون و اهدافتون ارزش قائل شدین، احترام قائل شدین و تصمیم گرفتین که یک کار مفیدی رو بکنین، یک ویدیو رو ببینین که میتونه یه چیزی به اطلاعاتتون اضافه بکنه، میتونه زبانتون رو تقویت بکنه. آفرین، دمتون گرم. و دم اون کسایی که تا آخر این ویدیو اومدن بیشتر گرم، به خاطر اینکه خیلی‌ها میزن روی محتواهای این مدلی حوصله‌شون نمیکشه. چرا؟ چون عادت کردن به چیزای سریع دیدن، تند دیدن، کوتاه دیدن و صبر و تحمل اینا ندارن که تا انتهای یک درس آموزنده، یک ویدیویی که به دردشون میخوره بیان. پس دم شمایی که تا این نقطه اومدین گرم، بهتون افتخار میکنم. اگه کسی بهتون امروز نگفته من میگم دوستتون دارم. دمتون گرم، باریکلا. همینجوری ادامه بدین که دوستان پیشرفت و موفقیت همتون رو ببینم. تا یک ویدیو دیگه. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.